سامانه رسمی کرمل روز 17 مارس سال 2023 خبر داد که سی جین پینگ رئیس جمهور خلقی خیتای روز 20 مارس برای دیدن همتای روسی خود ولادیمیر پوتین عازم مسکو شده تا سال 22 مارس در روسیه باقی میماند. جانب مسکو خبر میدهد که ضمن این واخوری سران کشورها در مورد همکاری‌های دو جانبه و رشد من بعد روابط دو کشور صحبت خواهند کرد. همچنین در خبر آمده است که در چارچوب سفر پرزیدنت خیتای انتظار می رود سران کشورها چندین سند همکاری‌های دو جانبه را نیز امضا خواهند کرد. در همین حال در رابطه با سفر رهبر خیتای به روسیه از وزارت کارهای خارجه چین برای نووستی گفتند که پکین در مورد بحران اوکراین موقع‌گیری ابجکتیوی دارد و در پیشبرد مذاکرات بین روسیه و اوکراین نقش سازنده بازی خواهد کرد. اخیراً نشریه آمریکایی The Wall Street Journal با تکیه به منابع خود خبر داده بود که سی جین پینگ در روزهای نزدیک با پرزیدنت اوکراین نیز از طریق تلفن صحبت خواهند کرد، ولی پیش از صحبت با زلنسکی سی جین پینگ حتما با پوتین در تماس خواهد شد. در همین حال خبرگزار ریترز در اول هفته روان نوشته بود که سی جین پینگ تا آخر هفته به دیدار پوتین خواهد رفت. از جمله منبع تاکید نموده بود که ضمن این واخوری دو جانبه سی جین پینگ در مورد طرح صلح که در سالگرد استیلای روسیه به اوکراین پکین نشر کرده بود میپردازد. زلنسکی بیشتر در رابطه با طرح صلحی که از جانب چین تعریضی و پیشنهاد شده بود گفته بود که بعضی از بندهای پیشنهاد کرده این طرح مشابه طرح صلحی است که خود او ضمن برآمدش در همایش G20 پیشنهاد کرده بود. او گفته بود که در هر صورت آماده است با سی جین پینگ واخورده این طرح را به طور مفصل بررسی کند. چین از اول روزهای جنگ روسیه به ضد اوکراین به طور رسمی موقع بی‌طرفی را اختیار نمود، ولی در دوام جنگ به طور پنهانی به مسکو کمک‌های می‌رساند. سخنگوی وزارت کارهای خارجه آمریکا نیز از میانجیگری چین در مورد صلح اوکراین استقبال نموده تاکید نمود که آمریکا امیدوار است که چین با استفاده از نفوذی که بالای روسیه دارد مسکو را برای به پایان رساندن جنگ در اوکراین وادار کند. به نظر میرسد چین پس از آن که اخیراً ایران و عربستان سعودی دو رقیب دیرینه در خاور میانه را آشتی داد میخواهد باعث میان رفت در جنگ بین روسیه و اوکراین نیز آن موفقیتش را تکرار کند. کارشناسان سوا بر آن باور دارند که هم کشورهای غرب هم اوکراین و هم روسیه احتیاج به میان رفت دارند تا به این جنگ بی‌معنی که پوتین آغاز کرد بالاخره نقطه گذارند.